نتیجه من دارم، ولی من میگم که چون که تب داری باید تست کووید بدی. الان بدی بهتره. 3-4 روز هم تو میشه جوابش بیاد. وقتی که چشتو باز میکنه انگار تو رولر کوستری. آره وقتی چشتو باز میکنی اینجوری، یا وقتی بلند میشی هم راه میری هم اینجوری. آره مثل من شد، منم اونجوری بودم چند وقت پیش. آره مال گوشته. آره گوشه. آره یعنی وقتی که تکونم نمیخوردم انگار یه جایی دارم میافتم پایین. آره ولی خب چون که میگی تب، مطمئنی تب داری؟ بذار ما برگردیم امیر بگم باید یه فشار خونت هم چک بشه. شاید فشارت خیلی افتاده پایین. قبلا فشارت چی بوده؟ خب نه ما دستگاه داریم، یه بار امیر بیاره خونه من. کی آب نباته؟ بذار چیز باید بکنم. بعد فشارتو بگیریم. اون قرصه رو هم بخوری، فقط تبته نمیدونم یا از سرما خوردگیه یا از نمیدونم کووید تست رو بهش که میده. حالا بعد به تلفن میکنم، فعلا جایی نرو 2 ساعت دیگه. از کجا کووید گرفته؟ خونه است که همش؟ از تو هوا. مگه هوا تو خونه؟ همه اونا که دوستا و فامیلای من تو ایران گرفتن همه زنای خونه دارن که سر کار نمیرن تو ایران. خب میرن یه جا رفتن یه چیزی خریدن روش بوده، شوهرها آورده خونه گرفتن. از بقال سر محل میگیرن دیگه. همه بقال دست میماله. نمیره که کووید ویروسش. نه ببین یه چیزی میخرن، اون کووید یک عطسه کرده میاری خونه، اونو میخوای پاره کنی همون کووید میگیره. اینجوری نیستش که. یانگن اگلینگ. سو دیروز که رفتم خونه شیرینی فروشی باز کردی؟ شیرینی و کافی. شیرینی هم کافی. بیشتر شیرینی پیستریه. دیروز که رفتم خونه دختره توی بیبی و لورنس، دختری که خانم کره ایه، یه تانهاست داره اونجا زنده سن منچیده، کافی شاپ داره. حالا اون بیبی و لورنسه. گفتم که چجوریه؟ گفت خیلی خرابه و اینا، تابستون یه ذره خوبه ولی الان افتضاحه.